ساعتتو بگیر. به ساعتت نگاه کن. من برای خودم میگیرم. مامان بگم این چیه؟ یه برو اون قناره رو ببین. بریم اونجا بشینیم یه ذره. بچه ای اونم پول. آره. برس به این عراجی بابا. بفرما خوش اومدید. بفرما داخل. یه لحظه تشریف بیارید. انار شیراز
بریم بیا. بودو. از اون بودو.